روزی که خود روان خودکاره می شویم، چون ابری در گذر صد پاره می شویم. از بحر زندگی آواره می شویم، بر قدر مادران آن وقت می رسیم. گه به خود ما از شیوه شتاب، بر نام مادران ننوشته یک جواب. گاهی که می رسد از دردها عذاب، بر قدر مادران آن وقت می رسیم. چنده برای خود عزمی صفا کنیم، گم کرده وقت را ترک سخا کنیم. در راه زندگی هرگاه خطا کنیم، بر قدر مادران آن وقت می رسیم. روزی که گم شود عزم برادری، افسانه می شود یار و برادری. بر ما نمی رسد این مهر مادری، بر قدر مادران آن وقت می رسیم. یکی را در جهان دلبر عزیز است، یکی را مال و سیم و زر عزیز است. عزیزان از همه موجود عالم، مرا مادر عزیز است. مادر ای سایه الطاف خدا، ای سراسر مهر، ای دلانگیزترین معنی عشق. ای که یادت همه خواهش هایم، دستان تو گرمترین چشمه مهر. مهر تو پاکترین معنای عشق، نفسهایت رایحه ریحان است. دیدن روی نکویت مادر، همه دردهای مرا درمان است. خانه با بودن تو دلانگیزترین باغ بهشت، پاکتر از همه پاکی هایی، خوبتر از همه خوبی هایی، با صفاتر از همه دنیای مادر جان. بود جانم فدایت مادری جان، فدای خوشنیدایت مادری جان. بو بخشایت صفای زندگانی، و گوش دل صدایت مادری جان. منم شمع و توی پروانه من، شوم آب و ادایت مادری جان. جهانی با تو دارم بی تو خارم، نثارم خاک پایت مادری جان. تو را دارم به تنهایی در عالم، ز حق لطف و عنایت مادری جان. دوای جان بیمارم توی تو، دعایم کن کفایت مادری جان. مادر با قدرت متانت، احسان و جسارت و مهر و صداقت بی‌کنار که بزرگان عالم پیشش سر فرود می آرند. هر فرزندی صالح در دوران پیری ناتوانی دستگیر و مددگاری مادر گردیده، نمی گذارند که او در زندگی اذیت کشد. فرزندان نامدار و مشهور محض با دعای دست مادر به قله مراد رسیده اند. مادری جان مادرم، سیم و زر گوهرم، همیشه تو در برم، مثل صدبرگی ترم. مادری جان مادرم، ترورده ای با عذاب، شبها نکرده ای خواب، جیگرت گشته کباب. مادری جان مادرم. از آفتاب پرسیدند از تو گرمتر چیست؟ گفت دل مادر. از چشم پرسیدند از تو نرمتر چیست؟ گفت دل مادر. از کوه پرسیدند از تو بلندتر چیست؟ گفت دل مادر. از خداوند پرسیدند بعد از تو آفرنده کیست؟ گفت مادر. خداوندا مادران را نگهبان باش و همیشه در بالای سر آنها باش. مادرم گر خاک پای تو شوم کم بوده است، از ازل از من به تو هرچی رسید غم بوده است. تو نخواندی تو سرودی اللهت خوابم نبرد، گر فتادم یک دمی در چشم تو
شبنم بوده است. یاد دارم مادر جان قامت سرو تو را، در دمی پیری بدیدم قامتت خم گشته است. حرمت مادر نگه دار ای حلیم بحر رضا، عمر مادر در جهان مانند شبنم بوده است. مادر فرشته بود فقط بال و پر نداشت، شاید که داشت بال و پر اما خبر نداشت. یا داشت آگهی ز پر و بال خویش، لیک میل جدا شدن ز من و از پدر نداشت. در کودکی به مادر خود خواستم برم یک هدیه، لیک جیب من آن لحظه زر نداشت. زر یافتم به گه جوانی و آن زمان، جز عشق یار سینه هوای دیگر نداشت. مادر فرشته بود، دقیقاً فرشته بود، حتی به دوش بال و پری هم اگر نداشت. سرچشمه زندگی مادر باشد، پیوسته به جان و دل برابر باشد. دارایی آدمان اگر زر باشد، دارایی من پدر و مادر باشد. خدا یکتای و تو یکتایی مادر، برایم از همه بالای مادر. نه نانی و نه دنیا می پرستم، برایم تو خود دنیای مادر. مادر مادر بود و نبودم مادر، مهری تو همیشه در وجودم مادر. در دامن پاک تو نمازی دل من، در دامن خاکت وجودم مادر. مادر جان، توی آن ماه درخشانه که در شبهای تیره و تاریک ما را روشن می‌سازی و به قلب‌های ما گرمی می‌بخشی. مادر کلمه‌ای میباشد که همگی از 5 حرف عبارت است، ولی در مضمون و محتوای آن ما یک جهان معنی‌های پرشکوه و شهامتی را می‌بینیم که در تصویرشان صدها داستان و رمان‌ها آفریده و غزل و ترانه‌ها سراییده شده است. بزرگی زن مادر همیشه در آنجا تجسم می‌یابد که او چراغ خاندان، ادامه دهنده نسل، به کمال رساننده فرزند، اینچنین نگهدارنده زبان، تاریخ و فرهنگ ملی میباشد. مادرم ای مادری جان پرورم، پیش پایت سرنیهم ای سرورم. کودکم من در نگاهت تا هنوز، میگذاری دست شفقت بر سرم. دوست می‌دارم تو را تا زنده‌ام، با هوس‌های زیادم زاده‌ای. تو برایم نامی زیبا مانده‌ای، تو به من زیبایی خود داده‌ای. رهنما و رهکشای من تویی، در راه دوری امید ای مادرم. گشته گیسوی سیاهی تو سفید، تا شود بختم سفید ای مادرم. در گلستان ادب آموزگارم مادر است، و زیر بول عالمین پروردگارم مادر است. من که شاگرد دبیرستان عشق مادرم، اولین معشوق من در روزگارم مادر است. مادر وطن همچون سری بر من انیس و یاوری، با یک تبسم آچه جان از دل غمم را میبری. جنت به زیر پای تو، در سینه من جای تو، دل میزند گم آچه جان بر آن قد و بالای تو. گر پادشاهی عالمی آخر گدای مادری، قارون توی یا حاتمی آخر گدای مادری. مادر سرچشمه مهر و محبت، شوکتی بیکنار، نور هر یک خاندان است. مادر تو آفتابی در زندگی،
ما را گرمی و روشنی میبخشی. برای شما عزیزترین، غمخوار و گرامیترین، نایابترین، مهربانترین، با همه خلق و اطوار بد و نیک پشتیبان ما و شما بخشنده ترین شخص کیست؟ بله، مادر. سرور کشور در سخنرانیشان در عرفه عید بانوان ابراز نمودند که هر خدمتی که ما برای وطن میکنیم خدمت به مادر است و هر خیانتی که نسبت به وطن سر میزند خیانت نسبت به مادر می باشد، زیرا مادر خود رمز وطن است. مادر تاجیک غمخوارترین مادر است، چنان که شاعر گفته است: مهر مادر بیکران است، دامنی سبزش بهار است، عطسه آید ز فرزند در تکاپو بیکنار است. مهر مادر گنج عالم، در کنارش شادی به غم، هر قدر که دور باشی یاد شیرینش شود زم. مهر مادر، خاص مادر، هم به دادر هم به خواهر، کاش کودک گردم از نو روی زانویش نهم سر. مادر تو زوری پنجه و مادر تو زوری مشتی من، دنیای شیرین داده ای امروز تو بر هفت پشتی من. حالا که رفتی از سرم چون مرغکانی بی پرم، نه قوت به دل مانده و نه سایبان بر سرم. مادر تو بودی جانی من، زینت به گرد خوانی من، هم در کوشایم بودی و هم بودی در بانی من. مادر تو بودی پشت من، نیرو به هر دو مشت من، روزی که رفتی از سرم بشکست 10 انگشت من. مادر گنجینه بی‌بهاست که در روزگار آدم و ما مهر و محبت می‌سپارد و همیشه ما را برای زندگی خوشحال می‌نماید. مادر یک آدم است که همیشه ما را به ما مهربانی میکند و همیشه ما را در زندگانی خوب میگرداند و در جامعه آدمی نیکوکار. مادر فرشته است، سایه فرزند است. مادر یک مال است که خداوند برای ما عطا کرده است. وقتی که کودک چشم به دنیای هستی می‌گشاید، در مشامش بوی شیر سفید مادر است. مادر شبها خواب نرفته گهواره فرزندش را می جنباند. دل مادر چو دریای روان است، جهان مهر مادر بیکران است. ثنا بادا محمد را چه خوش گفت، بهشت زیر قدوم مادران است. باید قدر این کس را بدانیم. وقتی که مادر پیر می شود ما باید آن را خورزار نکنیم و همه وقت به خدمت آن تیار باشیم. یک دسته گلی بهار باشد مادر، صبر دل بیقرار باشد مادر. گر شاه یا گدا در ملک دیگر، در راه تو انتظار باشد مادر. عیدتان مبارک مادران عزیز. مادرم، طفل ماندم از تو مادر، روی تو در یاد نیست. قامتی تو، چشم تو، ابروی تو در یاد نیست. در سراغت میزنم خود را به هر یک کوی و در، چون که تا امروز مادر کوی تو در یاد نیست. رفتم از زنهای پیری دیه کردم جستجو، رفته با سنگ مزاری تو نمودم گفتگو. گوش کردم رفته هر یک جنبشی شاخی درخت، با گیاه و سبزه های دشت گشتم روبرو. رود می گفتم که او آبی مرا نوشیده بود، کوه می گفتم که در آغوش من کوشیده بود. روزه می گفتم که کرباسی مرا پوشیده بود، دایه می گفتم که با من شیر گو دوشیده بود. مادر شیرین ترین سخن در زبان و عزیزترین قلب در حیات ماست. دلی مادر چو دریای روان است،
جهانی مهر مادر بیکنار است. ثنا باد محمد را چه خوش بود، به هیچ زیر قدومی مادران است.